آقا عکسو گرفت پست کرد تو اینستاگرام، عکس من شده. چی زدی؟ داداش تو کجایی؟ ما کجاییم؟ تو زندگی اصلا ما اومدیم که از دست بدیم، همه چیمون از دست میدیم. بابا این که فانیش نبود، وایسا تایمینگ. چی؟ آقا برای ما ایرانی ها این فوشه، میگن شاشیدم تو مثلا زندگیت. ندارن؟ بابا تو بی نظیری، تو واقعا هیچ، اصلا تو یه کشور زندگی هستی، ما یه کشور دیگه، تو اصلا توی دنیای دیگه ای. هر وقت امشب هر چی حرف زدی هیچ ربطی به هیچی نداشته. به جان خودم تو اصلا هیچ مفهومی نمیدی، یعنی چند کلمه پشت سر هم گفتی هیچ معنی نداد. زیرزمینه ندارن، هیچی نیست. قربونت برم، برو دکتر.